به نام خدا. سلام، به یکی دیگه از برنامه‌های کانال مسلمان تیوی خوش اومدید. تا حالا شده هرچی تلاش کنی به هدفت نرسی یا تو زندگی به قول معروف هشتت گروه نوهت باشه، یا کسی رو دیدی علارغم فعالیت زیاد همیشه در جا بزنه؟ ممکنه خیلی از این آدما اهل نماز و خدا و پیغمبر هم باشن، اما از اونجایی که رد مظالم به گردنشونه، همین مسئله اثر وضعی تو زندگیشون میذاره. بذارید خیلی ساده بگم، مثل ماشینی میمونه که تو جاده با نهایت سرعت در حرکت، اما به یک باره با دستاندازی مواجه میشه که سرعت ماشین رو میگیره. همین باعث میشه دیر به مقصد برسه یا اصلا نرسه. یکی از دستاندازهای مهم زندگی افراد رد مظالمه که تو این برنامه بهش میپردازم. برنامه امروزمون خیلی مهمه، پس تا انتها و با دقت گوش بدید. قبل از تماشای ادامه برنامه و برای حمایت از ما، این ویدیو رو لایک کنید و کانال مسلمان تیوی رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا به محض انتشار ویدیو جدید یوتیوب شما رو از اون مطلع کنه، و اگه گوشی شما به زبان فارسی هست روی دکمه مشترک شدن کلیک کنید. یکی از ویژگی‌های این برنامه اینه که به صورت اسلاید منتشر کردیم، یعنی میتونید از جای جای این ویدیو عکس بگیرید و تو شبکه‌های اجتماعی با دیگران به اشتراک بذارید. رد مظالم در لغت به معنای تبرئه از حقوق دیگرانه، ولی تو اصطلاح فقهی به صدقه‌ای گفته میشه که شخصی از طرف مالک پرداخت میکنه، که البته همراه با ضوابط خاصیه که در ادامه توضیح میدم. لازمه بدونید صدقه وقتی صدقه تلقی میشه که به دست فقیر یا وکیلش برسه. بنابراین کنار گذاشتن مال به عنوان رد مظالم محسوب نمیشه، و تا وقتی به دست خود فقیر یا وکیل خاص یا عام او، یعنی مجتهد جامعه و شرایط نرسیده، ذمه شخص مشغوله. یعنی تا این بدهی رو، این رد مظالم رو به مرجع تقلیدت ندی و او به دست فقیر نرسونه، شما همچنان بدهکار و مدیون. مصرف رد مظالم منحصر به فقرای شیعه، بنابراین صرف اون تو امور خیریه مثل پلسازی و مسجد و نظایر اینها جایز نیست. فقها تو باب کفاره روزه گفتن لازم کفاره که به فقیر داده میشه فقط در طعام مصرف بشه، اما در باب رد مظالم فقیر میتونه رد مظالم رو تو هر یک از مخارج ضروری زندگی خودش مصرف کنه جز در راه معصیت و گناه. انسان نمیتونه رد مظالم رو به اشخاص واجب و نفقه مثل همسر، فرزندان و پدر و مادر خودش بده، چون رد مظالم باید به افراد فقیر پرداخت بشه، و از اونجا که نفقه افرادی که ذکر کردم بر انسان واجبه، اونها دیگه فقیر نخواهند بود. پس نمیشه رد مظالم رو به خانواده مثل همسر، فرزندان و پدر و مادر داد که واجب و نفقه هستن. موارد رد مظالم زیاده که به برخی از اونها اشاره میکنم. مال پیدا شده که صاحبش رو نمیشناسه و از پیدا شدنش مایوسه، یعنی شما تو خیابون یه مالی رو پیدا کردید، صاحبش رو نمیشناسید و نمیتونید پیدا کنید، ناامید شدید از پیدا کردن صاحبش. مالی که قرض کرده و طلبکار رو فراموش کرده یا بهش دسترسی نداره، یعنی شما مبلغی رو از کسی گرفتید یا فراموش کردید یا بهش دسترسی ندارید. مالی که انسان در بین اموال خودش پیدا میکنه و یقین داره که ملک خودش نیست، یعنی مال خودش نیست. یا مالی که شخصی غصب کرده و صاحبش رو پیدا نمیکنه. شخصی در خدمت ظلمه بوده و به دستور او اموالی از مردم گرفته، ولی صاحبان اونها رو پیدا نمیکنه. فرض کنید کسی در یک جای کارمند بوده، رفته اموال مردم رو به دستور مثلا رئیس یا مدیر اون اداره گرفته، اما حالا نمیشناسه اون اشخاص کیه. یا مثلا زرگری که میدونه خورده های طلا و نقره‌ای که تو مغازش به جا مونده مال مردمه. خیلی مشاغل اینجوریان. مثلا شما میری موبایلت رو تعمیر بکنی، یه قطعه خراب رو با قطعه سالم عوض میکنه، بعد اون قطعه خراب رو به شما نمیده. حتی اگر اون قطعه معیوب به درد شما هم نخوره، وظیفه‌ش به شما بده. البته اگه ابتدا شما شرط کنید که نمیخواید و لازمش ندارید، یعنی در واقع عفو کنید، نیازی نیست که رد مظالم پرداخت کنه. یه نکته مهم یادتون باشه، و اون این که صدقه واجب رو نمیشه غیر سید به سید بده، اما تو بحث رد مظالم اختلاف فتوا هست که هر کس باید به مرجع تقلید خودش رجوع کنه. یکی از نکات مهم رد مظالم اینه که اجازه مجتهد جامعه و شرایط برای این کار لازمه، چون در رد مظالم
تصرف در مال مجهول المالک به شما میره و کسی نمیتونه در مجهول المالک تصرف کنه مگر مجتهد جامع و شرایط که او در این زمینه ولایت داره. بنابراین لازم رد مظالم به مجتهد جامع و شرایط پرداخت بشه یا با اجازه او به فقیر داده بشه. یعنی شما میخوای رد مظالم بدی یا باید بدی به مرجع خودت یا زنگ بزنی استفتا کنی از دفتر ایشون اجازه بگیری که خودت ببری به فقیر بدی. شرط صحت هر صدقه و از جمله رد مظالم قصد تقرب الله، در غیر این صورت صدقه محقق نمیشه، یعنی باید با نیت قربتا الله باشه. توی کتب فقهی اختلاط مال حلال به حرام به سه قسمت تقسیم میشه که یکی از اونها اصطلاحاً رد مظالم. طرف صاحب مال رو میشناسه، در این صورت باید مال رو به صاحبش پرداخت کنه نه به شخص دیگه. نهایت امر اینه که چنانچه مقدار بدهی معلوم باشه همون مقدار رو باید پرداخت کنه و اگه مقدار اون معلوم نیست باید با شخص طلبکار مصالحه کنه. نکته بعدی اینه که صاحب مال رو نمیشناسه ولی مقدار بدهی رو میدونه، در این مورد باید رد مظالم پرداخت شه بدین معنی که از طرف صاحب مال صدقه بده. و مورد بعدی اینه که صاحب مال رو نمیشناسه و مقدار بدهی هم معلوم نیست، در این صورت باید 1/5 مال به عنوان خمس به مرجع تقلید پرداخت بشه، بعد میتونه تو بقیه مال تصرف کنه. اگه خمس مال حلال مخلوط به حرام رو بده و بعد بفهمه که مقدار حرام بیشتر از خمس بوده، چنانچه مقدار زیادی معلوم باشه، بنابر احتیاط واجب مقداری رو که میدونه از خمس بیشتر بوده از طرف صاحب اون صدقه میده، چنانچه بعد از پرداخت صدقه صاحب مال پیدا بشه و مال خودش رو طلب کنه، بر کسی که رد مظالم داده واجب میشه تا مال وی رو دوباره بپردازه. ممکنه تو کودکی شما هم یه شیطنتایی کرده باشید. تو احکام وضعیه و از جمله زمان فرقی بین کودک و بالغ نیست. پس اگه شخصی تو دوران کودکی مالی رو از دیگری تلف کرده، زمان و بدهی از او مرتفع نمیشه، یعنی برگردنشه. بر این اساس کسی که به حد بلوغ رسیده و میدونه تو زمان کودکی اموالی از دیگران رو تلف کرده، لازمه به اون چه در این برنامه اشاره کردیم توجه کنه و بره رد مظالم بده. رد مظالم به دو قسم واجب و مستحب تقسیم میشه، چون اگه شخص یقین به تعلق رد مظالم داره رد مظالم بر او واجبه، ولی اگه یقین به این امر نداره بلکه احتمال میده، پرداخت رد مظالم براش مستحبه، چرا که در این صورت احتیاط کرده. حتی شخص محتضر، یعنی کسی که داره از دنیا میره، باید وصیت کنه که این رو از مرجع تقلید خودتون هم میتونید بپرسید. اما رد مظالم همیشه مادی نیست و گاهی معنوی. آبروی دیگری رو به وسیله لفظ، اشاره، حجب یا به هر شکل دیگه برده، یا مثلا از یکی دیگه غیبت کرد و عیب مخفی او رو فاش کرده، تو زندگی کسی دخالت بیجا کرده، مانع استراحت او شده، ایجاد آلودگی هم از صوتی، بهداشتی و مسائل اینچنینی کرده و سبب آزار مردم شده، کتاب یا مقاله‌ای رو از دیگری روبوده و به نام خودش چاپ کرده، تو اماکن عمومی جایی که تو اولویت دیگری بوده اشغال کرده و موارد دیگه‌ای که در دایره حق الناس به حساب میاد، چه تو رد مظالم مادی چه معنوی. راه خروج از این گونه مظالم اینه که اگه کسب رضایت از طرف حق ممکنه و سبب فتنه نمیشه، اقدام به طلب حلالیت کنه و خودش رو از حق الناس نجات بده، و چنانچه ممکن نیست یا سبب فتنه میشه، برای زوال حقوق طلب مغفرت و آمرزش کنه. فرض کنید علیاذ بالله یکی با ناموس دیگری ارتباط داشته، خب اگه الان بره این رو بگه یک فتنه میشه، شاید بزن اصلا بکشش. پس اینجا باید برای خودش و برای اون شخص طلب استغفار از درگاه خدا کنه. ممنون که تا انتهای این برنامه هم همراه من بودین. امیدوارم براتون مفید فایده باشه و با لایک این ویدیو کمک کنید افراد بیشتری اون رو تو یوتیوب ببینن. به این ترتیب شما هم تو ثواب نشر و ترویج معارف و مفاهیم اسلامی سهیم و شریک باشید. تا ویدیو بعد و برنامه بعد، شما رو خدای بزرگ و مهربون می‌سپارم. خدا نگهدارتون.